ناروز خان. سلام علیکم آقای معمار باشی. من نمیدونم امروز همکارای من چشونه میرسن میگن آقای نوروز خان سلام علیکم، پشتشم هر هر هر. لابد یه چیز خنده‌دار دیدن مگه نه آقا رخصتی؟ گریه داره آقا نخنده. آقای نوروز خان بنده عرضی دارم. آقا من عجله دارم، من باید برم مصالح. کار من واجب نه تره. به جون شما. یه آبرو در میونه. نه به سرتون قسم. موضوع حیثی چرا جلو دهن منو میگیری؟ شیطون معرکه نشه آقا، بذار به کارم برسم. باشه آقا رخصتی آروم باش. پول لازم داریم. چقدر میخوان؟ هر چی بیشتر بهتر. من 40 تومن که بیشتر ندارم. خب همینی میدیم پیراهن میخریم. نه ترس، تا زیر سقف میاریم، بعد از بانک وام میگیریم. بینیم اسمش با من. بینیم داره من گفت.